مسئله 480. توی این سوال یه سیستم ترمزگیری رو توی دوچرخه آورده. میگه که اگر نیروی کشش T برابر 160 نیوتن باشه، محاسبه کنید که نیرویی که اینجا این سیستم ترمز به تایر دوچرخه یا به دوچرخه وارد میکنه چقدر هست. خب ابتدا این نیرو، چون ما یک سیستم نیرودهی از این سمت داریم و یک سیستم نیرودهی از این سمت داریم، ابتدا این نیرو رو من تجزیهش میکنم ببینم توی هر کدوم از این دوتا سیستم چقدر نیرو وارد میشه و بعد میام سراغ محاسبه نیروی ترمزگیری. صورت سوال میگه که دقت بکنید که نقطه C و D پین شدن و این قطعه حول این نقطه اجازه دوران داره. خب اول من برم مقدار نیروی T رو برای هر طرف این سیستم حساب کنم. خب این نیروی T به این شکل و این شکل اینجا تجزیه میشه. یعنی اگر من حول نقطه H رو در نظر بگیرم، این دوتا نیروی T اسمشو بذاریم T1 و T1 چون جسم متقارن هست، به این نیروی T به این دوتا نیرو تجزیه میشه. خب برای اینکه این دوتا نیرو رو مقدار تجزیه شدهش رو پیدا بکنم، ابتدا زاویه ها رو پیدا بکنم. اینجا یک مثلثی وجود داره. توی این مثلث ضلع روبرو 21 میلیمتر هست، 6 و 15 میشه 21 و ضلع مجاور هم 30 هست. پس من اگر بخوام این تتا رو اینجا پیدا بکنم، تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل که هست 21 به مجاور که هست 30. میتونم از این رابطه مقدار تتا رو پیدا بکنم. مقدار تتا میشه تانژانت معکوس 21 تقسیم بر 30 میشه 35 درجه. پس این زاویه 35 درجه است. خب حالا مقدار T1 رو میتونم بیام و حساب کنم. مقدار تتا شد 35 درجه. خب حالا میتونم مقدار T1 رو بیام و حساب کنم. به چه شکلی؟ میگن که این T1 اگر این زاویه 35 درجه باشه، این زاویه اینجا هم 35 درجه است و مقدار T1 تجزیه میشه به دو تا مؤلفه، یکی T1 سینوس 35 و یکی T1 کوسینوس 35. خب ما دو تا مؤلفه برای T1 این طرف هم این نیروها رو داریم. پس اگر یه سیگما Fy بنویسم مساوی 0 قرار بدم، دو تا T1 کوسینوس 35 درجه بایستی با مقدار T که 160 نیوتونه برابر باشه و میتونم مقدار T1 رو از این راه حساب کنم. پس میشه 160 تقسیم بر 2 تقسیم بر کوسینوس 35 درجه. مقدار T میشه تقریبا 97.7 نیوتن. خب پس به خاطر این نیروی T، نیروی ترمزگیری T، دو مقدار 97.7 T اینجا وارد میشه. خب این یک کابل هست، پس از این سمت هم نیروی T1 رو ما داریم. خب حالا میام روی یکی از این سیستم ها، مثلا این سیستم، و توی این سیستم چون جسم حول نقطه C دوران میکنه، من حول نقطه C گشتاور میگیرم. یعنی توی این سیستم من با رنگ قرمز بنویسم، توی این سیستم ما یک T1 اینجا داریم که مقدارش رو داریم، یه پین داریم نقطه C و یک نیروی ترمزگیری داریم اسمش رو میذاریم Fe. من اگر بیام حول نقطه C گشتاور بگیرم، چون T1 رو دارم، مقدار نیروی ترمزگیری به راحتی به دست میاد. پس من می‌نویسم توی جسم BCE، توی این جسم سیگما M گشتاور حول نقطه C رو مساوی 0 قرار میدم. خب چی به دست میاد؟ نیروی T1 که تجزیه میشه به دو تا مؤلفه هاش، هر دو تای مؤلفه ها حول نقطه C به صورت پاد ساعتگرد نیرو وارد میکنن و نیروی ترمزگیری یا نیرویی که اینجا لنت به اصطلاح به در سیستم ترمز وارد میکنه، اینها هم به صورت ساعتگرد در مقابل نیروهای T1 قرار میگیرن. پس مقدار T1 رو هم تجزیهش میکنن به مؤلفه افقی و عمودی که T1 کوسینوس 35 درجه و T1 سینوس 35 درجه باشه. خب می نویسم T1 مقدار T1 رو دارم جایگذاری بکنم یک مرتبه
مقدار نیروی T1 97 و 7 دهم 97 و 7 دهم ضرب در کوسینوس 35 یعنی مؤلفه عمودی. خب من باید فاصله این مؤلفه عمودی رو تا نقطه لولا به دست بیارم در از این فاصله چقدر هست؟ 2 تا 19 و 15 میلیمتر داریم از این سمت تا مرکز، یه 19 و 15 تا داریم، یه 19 و 15 تا خود این داره، یه 6 تا هم داره. پس فاصلهش میشه ضرب در پرانتز باز 19 به اضافه با 15 به اضافه 19 به اضافه 15 در اصل 2 تا 19 و 15 شد، به اضافه یه 6 هم خواهیم داشت. خب این رو یه مرتبه حساب کنم. 19 به اضافه 15 ضرب در 2 به اضافه 6 میشه 74. پس این عبارت 74 است. خب این مال مؤلفه عمودی. به اضافه مؤلفه افقیش چیه؟ تی سینوس 35 درجه. خب تی رو داریم 97 و 7 دهم ضرب در سینوس 35 درجه ضرب در بازوش فاصلش تا پین سی می شود این 25 میلیمتری. پس ضرب در 25 مساوی است با خب نیروی F ترمزگیری، نیروی F ضرب در نیروی F ضرب در خب فاصله نیروی F میبینیم که 44 درجه است. این زاویه رو اینجا داده ولی مشخصه که این 44 هم به صورت کج هست. خب نیرو به صورت عمودی داره وارد میشه بین سیستم ترمزگیری و چرخ، پس فاصله عمودی این دوتا همین 44 درجه خواهد بود. پس برابر با F ضرب در 44. خب میتونیم از این رابطه مقدار F رو حساب کنیم. از این عبارت مقدار F رو حساب کنیم. مقدار F میشه، من سمت چپ تساوی رو حساب کنم، میشه 97 و 7 دهم ضرب در کوسینوس 35 ضرب در 74 به اضافه 97 و 7 دهم ضرب در سینوس 35 ضرب در 25. این مقدار بایستی تقسیم بشه بر 44. مقدار F میشه 166 ممیز 4 دهم نیوتن، مقدار نیروی ترمزگیری ما روی چرخ.